اما قبل از اینکه علیرضا لب باز کنه، گلی نالید: دوستم نداری علیرضا؟ یادت رفته تو همین خونه اومدی دنبالم و گفتی مشکل تو برام هیچ اهمیتی نداره و من فقط خودتو دوست دارم. ابراز علاقه هات یادت رفته؟ علیرضا با صدای ضعیفی گفت: اون مال زمانی بود که مرضیه تو زندگیم نبود. مقصر حال و روز هر سه نفر ما تو هستی گلی. تویی که با لجبازی و تکیه به عشقی که فکر میکردی هیچ وقت تموم نمیشه. تویی که با خودخواهی و غرورت مرضیه رو وارد این زندگی کردی. چند بار بهت گفتم نکن. گفتم زندگیمونو خراب نکن. صبر کن مشکلت حل بشه. 100 بار التماست نکردم که این راه تهش به نابودی خودت میرسه. چرا فکر کردی من از سنگم و احساس ندارم؟ چرا فکر کردی هر چی بشه من باز عاشق تو میمونم؟ اونم بعد از بلایی که سر جگرگوشم آوردی. من چطور میتونم بعد از اون ماجراها باز دوست داشته باشم؟ خودمو به علیرضا چسبوندم. دستشو گرفتم و با غرور نگاهی به گلی انداختم. گلی دستشو به لبه یه تخت گرفت و آهسته روی تخت نشست. داری دروغ میگی. میدونم هر چی بشه بازم منو دوست داری علیرضا. سرمو خم کردم و یواشکی نگاش کردم. علیرضا گلوشو صاف کرد و گفت: اشتباه میکنی گلی. هر چیزی یه روزی تموم میشه. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. عشقی که من به تو داشتم با خطاهات، با خودخواهیات، با اشتباهاتی که مرتکب شدی تموم شد گلی. تموم شد. نفس گلی به شماره افتاده بود. در حالت عادی دلم براش میسوخت. اما وقتی اون به من رحم نکرده بود و بدترین بلاها رو سر من آورده بود، دلیلی نداشت من بهش رحم کنم. بازوی علیرضا رو گرفتم و کشیدمش به سمت خودم و آهسته گفتم: بریم تو، مادرم منتظره. علیرضا سرشو پایین انداخت و همراهم به سمت سالن اومد. میدونستم اعتراف کردم براش سخت بوده، اما باید این حرفا رو جلوی خود گلی به زبون می آورد تا گلی بفهمه دیگه سهمی تو این زندگی نداره. خداوند خود شاهد بود که اگه گلی این کارا و این بلاها رو سر من نیورده بود، من هیچ وقت قصد نداشتم اونو از زندگیم بیرون بندازم. هیچ وقت. ما میتونستیم مثل دوتا خواهر کنار هم یه عمر زندگی کنیم. اما اون خودش با دستای خودش، با نادونیش، با اعتماد کردن به مادرش این بلا رو سر زندگیش آورده بود. وارد سالن که شدیم، ننه با دیدنم ذوق زده گفت: الهی قربونت برم. چشمم به در خوش شد تا بیای. بیا ننه، بیا که دلم برات تنگ شده بود. با تعجب نگاهی به اطراف انداختم و اشاره‌ای به خودم کردم و گفتم: اینا رو با من بودی ننه؟ ننه بین خنده اخمی کرد و گفت: پس با کیم؟ بیا جلو دیگه. خندم گرفته بود از رفتارش. جلوی علیرضا سعی می‌کرد منو بالا ببره. به سمتش رفتم و بغلش کردم. ننه با ذوق گفت: دخترتو دیدم. ماشاءالله. چشم بد ازش دور باشه. بعدم کمی خودشو به سمتم کشید و آهسته در گوشم گفت: بخت حسابی باهات یار بوده که دخترت شبیه قوم شوهرت شده. وگرنه تو هم باید عین من روز و شب قصه آینده‌شو می‌خوردی. خیلی حرفا داشتم در جوابش بزنم، اما سکوت کردم و هیچی نگفتم. خبری از ثریا نبود و این موضوع برام عجیب بود. رو به ننه گفتم: گلی رو که دیدم، اما خبری از ثریا نبود. ننه رو ترش کرد و بی توجه به حضور علیرضا نگام کرد و گفت: برم بمیرن جفتشون که جز شر و بدبختی چیزی واسه ما ندارن. نمیدونم چه مرگش بود. صبح آقات گفت منو ببر دکتر. آقاتم که انگار واسش دعا گرفتن و دهنشو بستن که اینطور بی حرف ورده شهر، بره بر نگرده اون زنی که یه خونه خراب کن. خواستم حرفی بزنم که در باز شد و گلی وارد اتاق شد. علیرضا گوشه ی سالن نشسته بود و فرشته و مهدی هم کنارش بوده. گلی بی حرف جلو رفت و کنار علیرضا با فاصله خیلی کم ازش نشست. ننه چشماشو گرد کرد و نگاهی به گلی انداخت و آهسته زمزمه کرد: خدا بدور، چه رویی داره این دختره پرو. پاشو خودتو جمع کن دختر. یه ذره حیا نداری تو؟ گلی اما توجهی به ننه نکرد. نمیدونم چرا دوباره اضطراب سر وجودمو گرفته بود. خیره شدم به علیرضا که سعی می‌کرد سر خودشو گرم کنه و توجهی به گلی نکنه. گلی کمی خودشو به سمتش کشید و آهسته زمزمه کرد: چای میخوری برات بیارم علی؟ علیرضا نگاهی به من انداخت. مرضیه. میخوای من بچه‌ها رو ببرم پیش مادرم؟ تو اینجا باش برای کمک مادرت. وقت شیر فرشته که شد میام دنبالت.
نگاه مهربونی بهش انداختم و گفتم باشه عزیزم، ببر. هرچند طاقت دوری تو ندارم، اما دلم نمیخواد اینجا بمونی و معذب شی. و اشاره‌ای به گلی کردم و ادامه دادم سلام به روی ماه همه شما مهربونای عزیزم. شب و روزتون در هر کجای دنیا که هستید به خیر و خوشی باشه. امیدوارم حال دلتون خوب باشه، تندرستیتون برقرار باشه و آرزو میکنم که خوشبختی بار و بندیلش رو ببنده و بیاد پیشین کنج قلبای مهربونتون. عزیزای دلم، قبل از هر چیزی میخواستم ازتون تشکر کنم هم بابت این 2 ماه اندی که صبوری کردید، همراهی کردید. خیلی از شما داستان‌ها واسهتون تکراری بوده، اما باز هم کنار من موندید، پشتم بودید و نذاشتید که توی این مسیر تنها بمونم، ناامید بشم یا انگیزمو از دست بدم. همینطور ممنونم از تمام عزیزای دلی که توی این کانال به جمع صمیمانه ما پیوستن و تو تمام این مدت کنارم بودن و لطف داشتن و با حضور گرمشون رونق بخشیدن به این محفل دوستانه ما. صدای من 100% برنگشته و یه جاهای کم میارم، مثل قبل نمیتونم به صورت ممتد یک قسمت رو بشینم و رکورد بگیرم. حدوداً میتونم بگم که 60-70% صدای من برگشت داشته و اگه خدا بخواد و بتونم با انرژی مثبت و عشقی که شما به هم میدید و برام میفرستید و انرژی مثبتتون با ادامه داستان مرضیه در کنارتون باشم. اما اگه خدایی نکرده توی این مسیر احیانا صدای من باز دچار مشکل شد یا ادامه ضبط برام سخت شد، شاید یک شب در میون در خدمتتون باشم. پس حسابی واسم انرژی مثبت بفرستید. میگم بازم صدای من 100% برگشت نداشته، ولی خب با مجوزی که پزشکم بهم داده هنوز نتونستم برای چکاپ برم چون ایشون در سفر بودن، ولی با مشورتی که از راه دور باهاشون داشتم گفتم به صورت خورد من شروع کنم ضبط صدا رو و ادامه کارم رو استارت بزنم. خیلی خیلی دوستتون دارم و شما رو به دستای مهربون پروردگار میسپارم. بدبختی داریم دیگه. خونه ی آقامم راحت نیستم با شوهرم. علیرضا با ننه خداحافظی کرد و بدون اینکه نیم نگاهی به گلی بندازه خم شد و مهدی رو بغل گرفت. منم رو کردم به ننه و گفتم بچه‌ها رو میبرم پیش زینت خانم و زودی برمیگردم. ننه سری تکون داد و منم فرشته رو بغل کردم و نگاهی به گلی انداختم و از سالن بیرون زدم. وارد حیاط که شدیم متوجه شدم که گلی داره از پشت پنجره ما رو نگاه میکنه. به عمد و از روی حرص خودم رو به علیرضا رسوندم و از پشت سر بوسه‌ای به کتفش زدم. علیرضا با تعجب به سمتم برگشت و گفت چی کار میکنی؟ یکی میبینه. خندیدم و گفتم شوهرم، هر کسی خواست ببینه. خلاف شهر مگه؟ ببینم، نکنه میترسی گلی ببینه. علیرضا لبخند محوی زد و بوسه‌ای روی گونم نشوند و گفت نه عزیزم، بالاخره تو حیاطیم، یکی از پشت بوم ممکنه ما رو ببینه. حالا بیا بریم که مادرم اگه بفهمه اومدیم خیلی خوشحال میشه. از گوشه چشم نگاهی به پنجره انداختم. پرده تکونی خورد و گلی به سرعت از پشت پنجره دور شد و منم همراه علیرضا از خونه بیرون زدم. زینت خانوم به گرمی ازمون استقبال کرد. میگفت میدونستم ننت لگنش ترک برداشته و امروز و فرداست که سر و کله شما پیدا بشه. اصرار داشت خونه اونا بمونیم. اما شرایط ننه رو براش توضیح دادم و ازش خواستم اجازه بده بریم خونه آقا. بهشم گفتم که میخوام فرشته و مهدی رو بهش بسپرم و اونم گل از گلش شگفت. میگفت فرشته رو که بغل میکنم انگار جون تازه‌ای میگیرم و میشم همون زینت 30 سال قبل که واسه اولین بار دخترش رو گذاشتم بغلش. با خیالی راحت بچه‌ها رو به زینت خانم سپردم و خواستم برگردم خونه که علیرضا گفت صبر کن مرسی، من فراموش کردم وسایل خودم و بچه‌ها رو بیارم. باهات میام. همراه علیرضا به سمت خونه رفتیم. دم در که رسیدیم از صدای فریاد ثریا هول کرده مشتی به در کوبیدم و رو به علیرضا گفتم بیا، خانم اومد که دوباره شر بپا کنه. طول کشید تا گلی با صورتی خیس از اشک در رو باز کرد. چشمش که به من افتاد صداشو بالا برد و گفت بیا ننه، بیا خودش اومد. فهمیدم که علیرضا رو ندیده، چون علیرضا کنار ایستاده بود و گلی هم از 2 پله جلوی در ورودی بالا نیومده بود که بتونه ببینتش. اخمی کردم و گفتم
باز چه خبره؟ کوچه رو گذاشتید رو سرتون. آبرومون جلوی در و همسایه رفت. ثریا با قدم‌های بلند به سمت در اومد. از پله‌ها بالا اومد و با خشم چنگی به لباس من زد. و همین که خواست منو بکشونه داخل، علیرضا مانعش شد و منو عقب کشید. چه خبرتونه؟ ثریا دست به کمر با حرص گفت بیا، شوهر خوش غیرتت هم اینجاست. رو کردم به علیرضا و با ملایمت گفتم تو برگرد خونه پدرت عزیزم. اینا رو ول کن. الکی خودتو اذیت نکن. هر مشکلی باشه خودمون حلش میکنیم. ثریا با صدای بلند خندید. اینقدر بدبختی که بخشیدیش، خاک بر سرت کنن که آوار شدی رو زندگی دختر من. صدای داد و فریاد ثریا همسایه ها رو به کوچه کشونده بود. میدونستم ننه از آبرو ریزی تو کوچه بدش میاد. واسه همین با حرص ثریا رو هل دادم داخل. علیرضا هم پشت سر من داخل شد و درو بست. رو کردم به ثریا و با خشم نگاش کردم. کاهویان زیاد شده انگار ثریا خانم. فراموش نکردی که با بی آبرویی از این خونه فرار کردی و رفتی. حالا پدر من از نادونیش تو رو بخشیده و دوباره رات داده تو این خونه. هار نشو. برو به تماش سر زندگیت. آخر عمری به جای نماز و دعا اونقدر تن و بدن همه رو نلرزون. بیشتر از همه دختر تو. ثریا با 2 قدم بلند به سمتم اومد. دستشو که بلند کرد تا ضربه اولو به صورتم بزنه، علیرضا سری خودشو جلو کشید و گفت انگشتتون به مرثیه بخوره بد میبینید. ثریا با حیرت خیره شد به علیرضا. جادوت کرده. این دختر یک کفتار تو رو جادو کرده. بدبخت. آخه این چی داره که بهش دل بستی؟ طلاقش بده. خودم یه زن خوشگل برات میگیرم که وقتی میخوای تو صورتش نگاه کنی حالت به هم نخوره و کفاره ندی. واقعا عجیب بود رفتار ثریا. انگار مشکلی با زن داشتن علیرضا نداشت، بلکه مشکلش فقط من بودم. علیرضا دستشو حصار من کرد و گفت تمومش کنید ثریا خانم. شما جای مادر منید. به جای اینکه دخترتون رو نصیحت کنید که بشینه سر زندگیشو سازش کنه با شرایطی که خودش ساخته، فقط دارید آتیش میندازید تو زندگی ما. گلی که کمی عقب‌تر ایستاده بود با گریه جلو اومد و رو به ثریا گفت علیرضا راست میگه ننه. به خدا قسم خسته شدم از اینجا موندن و طعنه شنیدن. میخوام برگردم سر زندگی. با مرثیه هم هیچ مشکلی ندارم. اگرم تو امروز اشتباهی کردم ازش معذرت میخوام. به پاش میافتم تا منو ببخشه و بذاره برگردم. به خدا من هیچی ازتون نمیخوام. فقط یه سقف بالا سرم باشه که زیرش بی‌منت زندگی کنم. از دست تو هم خسته شدم مادر من. اون روزی که پا کردم توی کفش که من شوهر نمیخوام و نذاریم وسط شکل بگیره، حرفمو گوش ندادی. حالا رفتم و زندگیم این شکلی شد. خودم راضیم. پس تو هم اذیت نکن و بذار من زندگی کوفتیمو کنم. دروغ چرا؟ دلم به حال گلی خیلی میسوخت. به قول علیرضا تنها کس گلی مادر کم عقلش بود که با اشتباهاتش گلی رو تو چاهی انداخته بود که خلاصی ازش ممکن نبود. ثریا با شنیدن حرفای گلی با حرص رو کرد بهش. خاک بر سرت که هر چی میکشی از کم عقلی خودته. دختره احمق. تو زن اولی. این زنی که باید بیاد به پای تو بیفته تا راش بدی خونت. نه تو. پوزخندی زدم و گفتم ثریا خانم، انگار یادت رفته خودت هم هووی ننه منی. زن اول ننه من بوده. اما ببین چه به روزش آوردی. دنیا داره مکافاته. اینم مکافات گناه توئه. تویی که میدونستی آقای من زن و بچه داره، اما به خاطر منفعت خودت آوار شدی رو زندگی مادر من. درسته گلی گناهی نداره، اما از قدیم گفتن گناه والدین گریبانگیر فرزندشون میشه. تازه من اگه زن علیرضا شدم 1000 تا دلیل برا کارم داشتم. اولیش که مهمترینشم بود این بود که دختر خودت مدام اصرار میکرد. اونقدر زیر گوشم خوند و اونقدر اصرار کرد و ازم قول گرفت که قبول کردم و راضی شدم. بعدم میدونستم گلی نمیتونه زن کاملی واسه علیرضا باشه و امروز و فردا بالاخره علیرضا زن میگرفت. خودش هم نمیگرفت، خانواده‌اش واسش میگرفتن. اما تو چی؟ تو چرا این کارو کردی؟ پس ثریا خانم، چیزی که عوض داره گله نداره. ثریا با خشم دندوناشو به هم فشرد و از بین دندونای کلید شدش خورید. روز خوش نمیبینی مرثیه. به الانت نناس. 4 روز دیگه دلشو میزنی و میره سراغ یکی دیگه. گلی بی توجه به حرفای ثریا به سمت علیرضا اومد و با گریه گفت علیرضا جان، من غلط کردم. بذار برگردم سر زندگی. به خدا قسم میشینم این آدم زندگیمو میکنم. دیگه هم دردسری درست نمیکنم. تو رو خدا منو هم با خودتون ببرید. علیرضا نیم نگاهی به من انداخت و با سردی گفت
هرچی مرضیه گفت. حرف من حرف مرضیه است. نیم نگاهی به ثریا کردم که صورتش لحظه به لحظه قرمزتر میشد. گلی غرورش رو زیر پا گذاشت و جلو اومد. دستمو گرفت و گفت بذار برگردم مرضیه. به خدا قسم دیگه شر به پا نمی‌کنم. کلفتی خونتو میکنم. فقط بذار برگردم. به خدا من اینجا دوام نمیارم. خسته شدم از طعنه‌ها و کنایه‌ها. از بحث و دعواهای همیشگی. من هیچی از زندگی با علیرضا نمیخوام. فقط بذار تو اون خونه باشم. بذار اسم و سایه علیرضا بالا سر من بمونه تا هر کسی نتونه تحقیرم کنه. به فکر فرو رفتم. گلی که روزی بهم فخر میفروخت و ادعا میکرد به لطف اونه که من آواره نشدم، حالا به دست و پام افتاده بود و التماسم میکرد تا تو زندگیم راش بدم. این دنیا و این زندگی چه بازیایی که با آدم نمیکنه. چه چیزایی که فکر میکنی هرگز نمیبینی اما میبینی. از گوشه چشم نگاهی به علیرضا انداختم. با اخمایی در هم لبه ایوون نشسته بود. با اینکه دلم خیلی براش سوخته بود، اما به خاطر بلاهایی که سرم آورده بود میخواستم حساب کار دستش بیاد. واسه همینم دست به سینه زدم و رو بهش گفتم باشه گلی، میتونی برگردی. منتها این روز و این لحظه رو یادت نره. دوباره هوا برت نداره که بخوای بازی در بیاری. وگرنه با یه اشاره از زندگیمون حذفت میکنم. بشین این آدم زندگی تو کن. البته اگه دنبال دردسر نیستی. مادرت هم حق نداره پاتو اون خونه بذاره. هر وقت دلت تنگ شد خودت میای ده بهش سر میزنی. به بچه‌های منم نزدیک نمیشی. گلی، اینو بدون که این اولین و آخرین باریه که دارم بهت لطف میکنم. منو از کارم پشیمون نکن. گلی با صورتی خیس از اشک سری تکون داد و چشمی گفت. ثریا با خش گفت جون به جونت کنن آدم نمیشی. افتادی به دست و پای این دختر. خاک بر سرت گلی. حیف منو، حیف این همه تلاشی که برای حفظ زندگی تو کردم. منتها تو لیاقت نداری. بدبخت. 4 روز دیگه دووم می آوردی. همین شوهرت با خواهش و تمنا برت میگردون سر زندگیت. گلی انگار اما به سیما آخر زده بود که صداشو بالا برد و فریاد زد. بسته ننه. خسته شدم از شنیدن طعنه و کنایه‌هات. خسته شدم از اینکه هر بار بهم سرکوف زدی که بیارزم. که شوهرمو 2 دستی تقدیم مرضیه کردم. چی کار میکردم؟ هان؟ تو بگو. میشستم به انتظار اینکه مادرش براش سن بگیره. تو مادری؟ من واقعا بچه تو هم. مگه من 100 بار بهت نگفتم منو وارد این زندگی نکن؟ مگه نگفتم من نمیتونم ازدواج کنم؟ اما تو چی کار کردی؟ گفتی داری ناز میکنی. گفتی شوهر کن درست میشه. منو انداختی وسط این زندگی. من عاشق شدم ننه. میفهمی؟ عاشق مردی که عیب منو میدونست و تا آخرش پا میستاد. مردی که از خودش گذشت تا غرور من نشکنه. من دوستش داشتم که خواستم از این زندگی نکبتبار نجاتش بدم. دوستش داشتم که هر بار با مرضیه میدیدمش میمردم و زنده میشدم. همین عشق کذایی بود که باعث شد من به حرفت گوش بدم و اون حماقت رو انجام بدم. و دل عشقم علیرضام رو بشکنم. دیگه هم نمیتونم تنهاش بذارم. دیگه هم نمیتونم بدون اون سر کنم. نمیتونم تنهاش بذارم. پس اگه منو دوست داری، اگه واقعا خوشبختی منو میخوای، بذار برم. اینقدر تو زندگی من دخالت نکن. بذار واسه یه بارم که شده خودم واسه زندگی خودم تصمیم بگیرم. بذار جوری که دلم میخواد زندگی کنم. ثریا با خش رو گرفت از گلی و در حالی که با قدمای بلند به سمت اتاقش میرفت فریاد زد. هر جهنمی میخوای بری برو. اما 2 روز دیگه نگه به غلط کردم بیفت، چون تموم پلای پشت سرتو خراب کردی گلی. علیرضا اومد کنارم ایستاد و گفت اگه اجازه بدی 2 کلمه میخوام با گلی حرف بزنم. میخوام باهاش اتمام حجت کنم، اما تنهایی. از اینکه بخوان تنهایی با هم صحبت کنن راضی نبودم. ولی خب کاری نمیشد کرد. سرمو پایین انداختم و رفتم تو اتاق پیش ننه. سینی چای رو کنار ننه گذاشتم و از همونجا سرکی به بیرون کشیدم. علیرضا و گلی با فاصله از هم نشسته بودن. گلی در حالی که ریز ریز گریه میکرد داشت با علیرضا حرف میزد. ننه استکان چای رو برداشت و با حرص گفت روزی که خدا داشت عقل رو تقسیم میکرد تو انگار از صف جا موندی ذلیل مرده. آخه دختر یه نادون. با دست خودت پای این دختره رو به زندگیت باز کردی. تو مگه عقل تو اون سرت نیست؟ اگه یهو درد گلی درمون شد و شکمش بالا اومد میخوای چه غلطی بکنی؟ هان؟ اگه دوباره نشست زیر پای شوهرت این سری 2 بچه‌هاتو برداشتن و رفتن چی؟ خاک بر سرت. نه زن بودن بلدی و نه سیاست داری که زندگی تو نگه داری.
و سرشو تکون داد و این بار با خودش حرف زد. آخه من چی بگم به این دختر؟ خدایا، حالا که بهش قیافه ندادی، کاش حداقل به جاش یه جو عقل بهش میدادی. چی کار کنم من با این دختر؟ یونس، الهی خدا از رو زمین وره داره که پای این ثریای بدکاره و دختر در به درشو به زندگی من وا کردی. دل تو دلم نبود و ننه هم بدتر داشت تو دلم رو خالی میکرد. دستم رو مشت کردم و در حالی که کل حواسم به حیات بود زیر لب گفتم چاره‌ای نداشتم ننه، چاره‌ای نداشتم. چی کار میکردم؟ درد و چاره‌ای نداشتم. مگه چاقو گذاشته بودن زیر گلوت؟ یه کلام میگفتی نه و خلاص. شوهرت که تو رو با 2 بچه ول نمی‌کرد بره سراغ این دختره ناقص. آهی کشیدم و به سمتش برگشتم. تمومش کن ننه. بذار این مشکل رو خودم با گلی حل کنم. به خدا خسته شدم از بس حرف شنیدم. لابد یه چیزی میدونم که خواستم گلی برگرده لااقل جلوی چشم خودمه. میدونم داره چی کار میکنه. از ثریا فاصله میگیره و اونقدر فتنه به پا نمیکنه. اگه اینجا باشه معلوم نیست دفعه بعد چی به سر من و زندگیم و بچه هام بیاره. مگه اون دفعه ندیدی که چطوری از دور تونست بشینه زیر پای علیرضا و اون بلا رو سر من آورد؟ این بار حداقل زیر نظر خودمه. من حتی از اینکه گلی طلاق بگیره هم میترسم ننه. یکی من میگفتم، یکی اون میگفت. که یهو دیدم علیرضا از جاش بلند شد. دیگه توجهی به حرفای ننه نکردم. سری پا تند کردم و از مهمونخونه بیرون زدم. علیرضا جان، علیرضا، جایی میری؟ به سمتم برگشت. چشماش قرمز قرمز بود. یه لبخند مهربون زد و گفت وسایلمو برمیدارم میرم پیش بچه‌ها. میترسم مهدی مادرمو اذیت کنه. سری تکون دادم. باشه، تو برو، منم 1 ساعت دیگه میام شیر فرشته رو میدم. اگه یه وقت بیدار شد و بیقراری کرد بیا دنبالم تا زودتر بیا. و جلو رفتم و روبروش ایستادم و نمیدونم چی شد که یهو جلوی چشمای خیس از اشک گلی روی نوک پنجه پا ایستادم و صورت سردش رو بوسیدم. لبخندش کمی عمیق‌تر شد. نمیدونم چی شده بود، اما دلم میخواست ببوسمش. میخواستم عشقمو بهش ثابت کنم. نمیخواستم گلی رو اذیت کنم. اما بالاخره علیرضا شوهر منم بود و من کار نابجایی نکرده بودم. بعد از بوسیدنش نگران زمزمه کردم چیزی شده؟ خوب به نظر نمیای. دستمو گرفت و با احساس بوسید و خیره شد تو چشمام. بابت فرصت دوباره‌ای که به گلی دادی مدیونتم. به جون بچه‌ها قسم نمیذارم پشیمون بشی. لبخند تلخی زدم و بی حرف قدمی به عقب برداشتم. علیرضا ساکش رو برداشت و زیر لب خداحافظی کرد و از خونه بیرون زد. با رفتنش به سمت گلی برگشتم. ضعیف‌تر و بی‌پناه‌تر از اونی بود که بخواد دوباره زندگی رو خراب کنه. اما من هنوز دلم آروم نگرفته بود. هنوز اون ترس لعنتی تو وجودم بود و دلم آشوب بود. خیلی خوب میدونستم اگه خودم با دستای خودم گلی رو برنگردونم، امروز نه فردا علیرضا خودش میومد دنبال گلی. واسه همینم میخواستم خودم برش گردونم تا هم منتی رو سر علیرضا بذارم و خودم رو واسه شیرین کنم، هم گلی رو مدیون خودم کنم تا حداقل مدیونم باشه و دیگه سحری به هم نباشه. بعد از رفتن علیرضا رفتم به سمت گلی. جلوش ایستادم و به تلخی گفتم گلی، منو 6 ماه تموم عذاب دادی. تا پای مرگ رفتم و برگشتم، اما دم نزدم و گذشتم. خیال نکن احمق و سادم و به راحتی ازت گذشتم. من فقط دلم برات سوخت. خواستم بی سرپناه نباشی. چون خودم توی این 6 ماه طعم بی سرپناهی رو چشیده بودم و دلم نمیخواست تو هم بچشی. پس خوب حواستو جمع کن و بفهم که این بار اگه خطا کنی دیگه راه برگشتی برات نمیمونه. بعدم منتظر جوابش نموندم و با قدمای بلند به سمت مهمونخونه رفتم. گلی ساکت بود. عجیب بود. اما کلامی حرف نمیزد و من همیشه از این حالش میترسیدم. کل روز خودش رو توی اتاقش حبس میکرد و در جواب طعنه‌های مادرش هم سکوت میکرد. چند روز خونه آقام موندم. آقام درست عین یه غریبه با هم رفتار میکرد. انگار نه انگار که من دخترش بودم. اما در عوض برادرام حسابی هوامو داشتن و در برابر تشرای ثریا ساکت نمیموندن. ننه میگفت باید براشون آستین بالا بزنیم و کم کم واسهشون زن بگیریم. میگفت هادی سربازیشو که رفته و سر کاره. محمدم تازه از سربازی برگشته و
کم کم باید دست و بالشو بند کنیم تا اونقدر پولاشو خرج رفیق بازی نکنه. منم دلم میخواست تو زن دادن برادرام نقشی داشته باشم. واسه همین وقتی ننه تصمیم گرفت یه مهمونی راه بندازه به مناسبت سلامتی مهدی و تولد فرشته، باهاش مخالفت نکردم. میگفت میخوام چند تا از همسایه ها رو وعده بگیرم و یه سفره بندازم، هم نذر سلامتی خودم کنم تا از این چلاقی در بیام، هم چند تا دختر بیان تو این خونه تا شاید هادی چشمش به 4 تا دختر بیفته، بلکه از این عذب بودن در بیاد. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. توی اون مدت منم مدام هادی رو زیر نظر داشتم. روز اولی که ننه بهش گفت دیگه وقت زن گرفتنشه و باید کم کم برات آستین بالا بزنیم، اول یه لبخند محوی روی لبش نشست. اما تا ننه گفت میخوام سفره بندازم و تو هم همین دور و اطراف باش و به بهونه کمک کردن به ما دختر اعظم خانم و شوکت خانم و آقا اصغر رو ببین، رو ترش کرد و با چهره‌ای در هم و جدی گفت ننه گیری، من نخوام از این ده زن بگیرم. تکلیف چیه اون وقت؟ و همونجا بود که فهمیدم دل برادرم یه جای دیگه گیر کرده، جایی دورتر از این ده. ننه اما با اخمایی در هم گفت تو به گور 7 جدت خندیدی که نمیخوای از این ده زن بگیری. مگه دختر قحطه که برم از جای دیگه برات زن بگیرم؟ هادی که حرف ننه بهش برخورده بود گفت اصلا مگه من بچم که شما برام تصمیم بگیری؟ داره 24 سالم میشه ننه. خودم واسه زندگیم تصمیم میگیرم. 200 سالتم بشه بازم بچه‌ای. عقل تو سرت نیست. من مردم این ده رو میشناسم. میدونم از چه قومیه. میخوای بری از یه ده دیگه دست یه دختر رو بگیری بیاری تو این خونه؟ اصلا میدونی چیه؟ تو و این خواهرت عین همین. جفتتون بی عقل و نادونید. میخواید منو با این کاراتون دق بدید. همین. ننه مثل همیشه هنوز هیچی نشده داشت واسه خودش میبرید و میدوخت و تا ته ماجرا رو میرفت و این وسط طبق معمول پای من بیچاره رو هم میکشید وسط. چند وقتی بود آقام برای هادی یه اتومبیل خریده بود. هادی هم باهاش میرفت شهر و از اونجا واسه مغازه‌های ده جنس میآورد. کارش هم خدا رو شکر خوب بود و منم حدس میزدم دلش تو همون شهر گیره. واسه همین اشاره‌ای به هادی کردم تا دیگه حرفی نزنه و موضوع رو کش نده، چون میدونستم ننه جنجال به پا میکنه. هادی با اخمایی در هم از مهمون خونه بیرون زد. همین که رفت بیرون رو کردم به ننه. ننه اصلا تو گذاشتی این پسر حرفشو بزنه؟ چرا سری جوش میاری؟ ننه که دیگه کم کم میتونست کارای خودش رو انجام بده و حتی با کمک دیوار خودش راه بره اخم میکرد و در حالی که از جا بلند میشد گفت بشینم نگاه کنم که بچم 2 دستی خودشو میندازه تو چاه. همونطور که خودتو بدبخت کردی و با خون سردیات این بلا رو سر خودت آوردی، واسه 7 پشتم بسه. لازم نکرده دخالت کنی. من که میدونم این پسر چه مرگشه. ناسلامتی من شماها رو زاییدم. حالا اگه منو به مادری قبول ندارید بحث شداست. شما اخم کنیدم، من میفهمم دردتون چیه. تل خندیدم به حرفش. ننه هیچ وقت حالا احوال ما رو درک نکرده بود. اصلا انگار دوست نداشت محبتشو به ما نشون بده و ترجیح میداد با اخم و تخم کارشو پیش ببره. تازه با برادرام کلی بهتر از من بود و این وضعشون بود. ننه جلوی در ایستاد و به سمتم برگشت. یه دختر است، چند باری زنگ زده خونه. دیدم که برادرت باهاش گرم میگیره. دختر شهریه. معلوم نیست تو کدوم کوچه خیابونی با این برادر ساده‌لوح آشنا شده. نظر منو میخوای؟ این دختر وصله تن ما نیست. دختری که تو خیابونا ولو بوده و برادرتون رو تو خیابون دیده به درد همون خیابون میخوره. باهاش حرف بزن، بگو فکر اون دختره رو از سرش بندازه بیرون. دختره یه جوری با اشوه حرف میزنه، من که زنم دلم یه جوری میشه. با همین اشوه ها این پسره رو خر کرده. پس درست حد زده بودم. یه خبری بود که ننه اونقدر اصرار داشت خودش واسه پسرش سن بگیره. شونه‌ای بالا انداختم و بی‌تفاوتی گفتم به من چه اصلا ننه؟ مگه الان نگفتی تو دخالت نکن؟ حالا هم ربطی به من نداره. خودت به پسرت بگو چرا منو میندازی وسط؟ ننه با سرزنش نگام کرد و گفت حالا من یه حرفی زدم. تو خیر سرت تنها خواهرشی. شاید جلوی من روش نشه، اما به تو بتونه حرفشو بزنه. زیر زبونشو بکش ببین دردش چیه. اگه گفت اون دختره یه خیابونی رو میخواد، بگو یا اون دختر یا خانواده‌ات. مگه من مرده باشم که اون دختر عروس این خونه بشه؟ گفتم
مگه شما دیدیش که میگید خیابونی؟ به خدا زشته ننه. ننه چشماشو درشت کرد و با حق نگام کرد. بعد این همه سال از خدا سن گرفتن بالاخره میفهمم کسی که با اون همه عشق حرف میزنه خیابونیه یا نه. دختری که زنگ بزنه خونه یه پسر مردم دختر سالمی نیست ننه. میفهمی؟ سری به نشونه تأسف تکون دادم و جواب ننه رو ندادم. ننه که رفت سمت مسترا سری از مهمون خونه زدم بیرون. نگاهی تو حیاط انداختم. محمد تو حیاط داشت باد چرخ موتورش رو چک میکرد. منو که دید با چشم و ابرو اشاره‌ای کرده بالا و گفت رفت رو پشت بوم. بعد از رفتن تو اونجا شده خلوتگاه هادی. بدون هیچ حرفی پا تند کردم و از پله ها بالا رفتم. وارد خرپشته که شدم هادی رو دیدم که سرش رو گذاشته بود رو پاهاش و چشماش رو بسته بود. روی دیوارای خرپشته چند تا عکس بود. عکسای یه دختر جوون و خوشگل. چشمای درشتش اولین چیزی بود که به چشم می اومد. حدس می زدم همون دختری باشه که دل هادی رو برده. سرفه مصلحتی کردم. هادی سرش رو بالا گرفت. با دیدن من دست باچه شد و گفت کی اومدی بالا آبجی؟ خیره به عکسا گفتم همین الان. حواست نیستا؟ خیلی تو خودت خرقی. نگاه خیرم رو دنبال کرد و گفت این عکسای یه بازیگره. خندیدم و گفتم تو که سر نترسی داری فکر نکردی ممکنه کسی ببینه؟ شونه ای بالا انداخت. آقا که زانو در داره بالا نمیاد. ننه هم به زور راه میره. محمدم جرئت نداره بیاد اینجا. کنارش نشستم. نمیدونم چرا اما هیچ وقت اون صمیمیتی که بین علیرضا و خواهرش بود بین من و برادرام نبود. دست روی دستش گذاشتم و آهسته گفتم اسمش چیه؟ لبخندی روی لبش نقش بست و با هیجان گفت کوثر. اسمش کوثره. خب نمیخوای بگی کجا باهاش آشنا شدی؟ اصلا کیه؟ چی کار است؟ هادی با نگرانی گفت کمک میکنی ننه آقا رو راضی کنم؟ پوزخندی زدم. به حرف من که اهمیتی نمیدن، اما قول میدم با علیرضا صحبت کنم تا با آقا حرف بزنه. حالا تو بگو. هادی خیره شد به عکس دختری که حالا فهمیده بودم اسمش کوثره. آقاش مغازه داره. ازش جنس میخرم. یه بار رفته بودم خودش نبود دخترش اونجا بود. آقاش مریض شده بود. دخترش اومده بود در مغازه. حدوداً 17 سالشه. همسن و سال خودته. درس میخونه و داره دیپلم میگیره. به خدا مرضیه. دختر خیلی خوبیه. حاضره به خاطر من بیا تو روستا. ابرویی بالا انداختم. پس بهش گفتی میخوای باهاش ازدواج کنی. چند وقت میشناسیش؟ حدوداً 8 ماهی میشه. 1-2 ماهی هست شماره خونه رو بهش دادم. هر از گاهی زنگ میزنه. گاهی هم من زنگ میزنم به خونه‌شون. چند باری ننه گوشی رو برداشته صداشو شنیده. با یه صدا داره دختره رو قضاوت میکنه. خب گناهی که نکرده. ذاتاً صداش نازکه و پر از نازه. دست خودش نیست که. سری تکون دادم و زمزمه کردم. من میدونم آدم وقتی عاشق بشه دیگه منطق رو نمیشناسه. اما هادی جان ازت خواهش میکنم درست بشین فکر کن. ما اهل روستاییم و اون شهر به دنیا اومده و بزرگ شده. فرهنگ ما و تفکرات ما با هم تفاوت داره. بشین خوب همه چیزو بسنج و ببین کار درسته یا نه. انتخاب درسته یا نه. اون وقت عین یه مرد محکم وایسا و خواستتو بگو. شک نکن اگه محکم باشی کسی نمیتونه جلوتو بگیره. حرفامو زدم و از خرپشته زدم بیرون. میدونستم به زودی جنجال بدی به پا میشه و دعا میکردم قبلش برگردم سر زندگی. حدوداً 10 روزی بود که اومده بودیم ده و دیگه خسته شده بودم. ننه هم کم کم حالش داشت خوب میشد و نیازی به من نداشت. اما اصرار داشت اول سفرش رو بندازه و بعد من برگردم شهر. منم نخواستم دم رفتن دلشو بشکونم و باهاش موافقت کردم. تا اون روز فرشته رو زیاد خونه ی آقام نیاورده بودم. بچم ماشاءالله توپل بود و تو چشم. زینت خانومم همش میگفت میترسم اون گلی سلیل مرده بلایی سر این طفل معصوم بیاره. 1-2 باری هم به بهونه دلتنگی ننه خود زینت خانم بچه رو آورده بود و سری هم برش گردونده بود خونه خودشون. اما روزی که ننه قرار بود سفره بندازه از صبح زود زینت خانم با فرشته و مهدی اومدن واسه کمک. علیرضا هم اومده بود تا حواسش به بچه‌ها باشه تا ما بتونیم به راحتی به کارامون برسیم. اما نمیدونم چرا اون روز از صبح که بلند شده بودم دلم شور میزد. همش حس میکردم قراره اتفاق بدی بیفته.